با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و با یه سری تمرین‌ها و فعالیت‌های فیزیکی مناسب و اصولی بتونید سلامتی جسمی و روحی خودتون رو به بهترین وجه مدیریت بکنید. خب در این برنامه به خاطر سوالات زیادی که مطرح شده بود و همچنین یک موضوع خیلی مهمی که در بدن باهاش مواجه هستیم در رابطه با پایین کمر یا قسمت لومبار ورتبرا و لوردوز لومبار یا لومبار لوردوزس صحبت میکنیم و لومبار لوردوزس در واقع اون قوس پایین کمر هست که در بعضی از افراد خیلی شدید هست و در این مورد هم سوالات زیادی پرسیده شده و هم افراد زیادی هم این مشکل دارن. اول توضیح میدیم که این مشکل چی هست و چجوری میشه اونو مدیریت کرد. خب وقتی که بخوایم به ستون فقرات نگاه بکنیم، از بغل که همجوری شما میبینید اینجا یک قوس داریم، قسمت پایین کمر که میگن لوردوزس. اینجا بالای کمر یک قوس دیگه برعکس اونو داریم که میگن کایفوسس و یه قوس دیگه هم قسمت بالای گردن، در واقع این به این فرمه. حالا این قوس میتونه در بعضیا اکستریم باشه، یعنی بیش از حد باشه. در این قسمت پایین کمر که بحث امروز ماست اینجوری میتونه باشه یا اینقدر میتونه باشه. به همین خاطر کسانی که این قوس زیاد داشته باشن میگن لوردوز دارن و در واقع اون قوس زیاد میشه و مشکلاتی را ایجاد میکنه که در اینجا به اون میپردازیم. خب اگه بخوایم به دلایل ایجاد این لوردوز توجه بکنیم، چند تا دلیل بیشتر نداره. در یه سری از موارد اون فرم و پاسچر بدنه که یه مقدار حالت ژنتیکی داره. بعضیا قوس‌های کم دارن، بعضیا قوس زیاد دارن. حتی مثلا کف پا این قوس‌ها کم و زیاد میتونه باشه. اختلاف قد پاها، این فرمای بدن میتونه از یک فرد تا فرد دیگه متفاوت باشه که بعضا هم میتونه ژنتیک باشه. و مسائل دیگه که میتونه اینو ایجاد بکنه یه سری آسیب هایی هستن که در طی عمر ما به این قسمت کمر وارد میشن. یکی از این دلایلی که لوردوز میتونیم بگیریم کارها و فعالیت هایی که نیاز به ایستادن زیاد داره. وقتی که ما همش سر پا باشیم بدن خسته میشه و یه جورایی به عقب خم میشیم و لوردوز میگیریم. یکی دیگه وزن زیاده که معمولا کسانی که وزنشون زیاد باشه شکم بزرگ میشه و به جلو میره و این حالت رو با خودشون میگیرن که لازمه همینجا اشاره بکنم که یه سری از خانم هایی که حامل هستن هم این مشکل رو پیدا میکنن. وقتی که شکم بزرگ میشه، بچه بزرگ میشه، شکم به جلو میره و اگه کسانی ضعف عضلانی داشته باشن در قسمت باسن و شکم و غیره، اون 2-3 ماه آخر حاملگی میتونن لوردوز بگیرن. یک مشکل دیگه ای هست به اسم اسپوندیلوسیستیسیس که در واقع سرخوردگی مهره هست. معمولا در این قسمتی که قوس زیاد هست یا به خاطر قوس یا به خاطر سری مسائل دیگه این مهره به جلو در این جهت میاد به جلو و باعث میشه که این قوس بیشتر بشه. در بعضی از افراد 1-2 تا مهره سر میخورن، در واقع نسبت به اون پایینیش یکم در این جهت میرن به جلو که اون قوس بیشتر میشه. استئوپروسس یک مشکل دیگه ایه که میتونه در بعضی از افراد باعث ایجاد قوس بشه و همچنین یک سری بیماری های التهابی ستون فقرات. مشکل دیگه ای که هست استئوسارکوما هست که در واقع یک نوع سرطانیه که در ستون فقرات با وجود میاد و میتونه لوردوز ایجاد بکنه و 10 مشکل دیگه. حالا اگه بخوایم به دلیل وجود قوس هم نگاه بکنیم، اینو در برنامه مختلف گفتم براتون. برای اینکه قوس نیرو رو میتونه خوب به 2 طرف منتقل بکنه،
اون خاصیت فلکسیبیلیتی رو داره، میتونه اجازه بده در جهات مختلف خم و راست بشیم، حرکت‌های مختلف رو انجام بدیم و به همین خاطر وجود قوس در ستون فقرات یک در واقع امتیاز خیلی بالایی. منتها وقتی که زیاد بشه خب این به جلو که بره به این قسمت های دیسک میتونه فشار زیادی بیاره. از اون طرف این مایچه هایی که در اینجا هستن میتونن خیلی آسیب ببینن و تحت فشار باشن مرتب. خب همونجوری که رون ماژول اسپاین نشون دادم، پس وقتی قوس یاد میشه در واقع به چرخ به این ور مونیکا، حالا اینو بده جلو، در واقع اینجوری میشه. حالا وقتی که این anterior pelvic tilt میگیم، ببینید این اینجوری که به چرخه پلویس میان به جلو و وقتی که در همچی حالتی باشیم اینجوری میشه. این مایچه های کمر این دوتا پر استرس میشن چون مرتب باید تحت فشار خیلی زیاد کار بکنن. از اون ور این مایچه باسن شل و ضعیف که باشه anterior pelvic tilt به وجود میاد و از یه طرف دیگه این مایچه های چون این میاد جلو، مایچه های هیپ فلکسورا و رکتوس فموریس تحت فشار زیاد قرار میگیرن. پس ببینید این باعث میشه تمام بایومکانیک کمر، حالا ما برعکسش صاف میکنیم. آفرین، دوباره نشون بده. ببینید حالا این دستتو اگه اینجا بذاری نشون میده دوباره جلو، این قوس کمر اینجوری میشه و این اینجوری باشه. در واقع تمام بایومکانیک کمر به هم میخوره و چون این در آن واحد با وجود نمیاد، در طی چندین هفته و ماه‌ها و سال‌ها با وجود میاد، معمولا مردم خبر ندارن و وقتی که شروع به درد کرد بعد متوجه میشن. برای اینکه اینو تست بکنیم ببینیم آیا کسی لوردوز داره یا نه، دستتون رو از بغل میذارین زیر کمرتون، just relax. ببینید ایشون داره یکم دست بایستی الان دست من راحت میره زیر کمرش. Put your hands under your back. So دستتون رو زیر کمر میذارید. اگه راحت رفت زیرش شما لوردوز دارین. اگه نه تا اینجا یه ذره انگشتا تا اینجا رفتن شما ندارید. بعد اگه پاهاتون رو خم بکنید حالا یکم کمتر میشه. اینه که با این تست راحت میتونید متوجه بشین لوردوز دارین. یا جلو آینه هم اگه از بغل وایسین یکی عکس بگیره از شما کاملا مشخص میشه. در بعضی مواقع هم هست که اون قوس کاملا از دست میدین و صاف میشه. منتها خیلی کمه اون حالت که اونم باز به راحتی مدیریت میشه با سری تمرینا. خب تا اینجا متوجه شدیم که لوردوز چی هست و چجوری با وجود میاد و حالا میریم به شما یاد بدیم که چجوری اونو درمان بکنیم که امیدوارم شما اگه اینو دارید حتما پیش همکاران فیزیوتراپیست برید که برای شما انجام بدن. اگه دسترسی نداریم به فیزیوتراپی یه سری تکنیکایی برای شما نشون میدم که خیلی مؤثرن. خب برای اینم همیشه یک سری تمرین های نرمشی انجام میدین که مثل چرخشی های کمر، چپ و راست میرفتیم که اینا رو بارها نشون دادم براتون و نمیخوام وقت برنامه رو بگیرم. میریم مستقیم سراغ تمرین های اصل. خب اشاره کردم که وقتی که لوردوز پیش میاد این هیپ فلکسور در واقع این مایچه‌ای که از اینجا به اینجا وصل میشه و یکیشون هم میره اینجا به ستون فقرات وصل میشه. این سفت و کوتاه میشه. اونو بایستی ما نرمش بکنیم، کشش بیاریم و همچنین رکتوس فموریس که یک مایچه از اینجا پا میاد و به این قسمت ایلیوم وصل میشه. پس این از اینجا در واقع از اینجا پا که میاد به اینجا وصل میشه. این هم بایستی کش بیاریم. از اون ورم اشاره کردم که مایچه های باسن ضعیف میشن که همون آنتریور پلویک همینجوری که اشاره کردم این اینجوری که میره باعث میشه این مایچه ها خوب کار. وقتی ما اینو صاف تقویت بکنیم این از این ور اینا رو میکشه عقب، از این ورم اینو کش میاریم ریلکس میکنیم، این به این جهت میاد. اکستریم لوردوز شدید داریم.
این مایچه باسن ضعیف شدن، این مایچه جلو هم صفر شده. ما میام چی کار میکنیم؟ این مایچه هیپ فلکسور و رکتوس فموریس رو کش میاریم، ریلکسش میکنیم، با تکنیک دستی و غیره آزادش میکنیم. از اون ور این باتم یا این گلوتوس ماکسیموس و مینیموس رو تقویت میکنیم. در واقع اینو که تقویت بکنیم، خب اینو به عقب میکشه، اینجوری میکنه. از این ورم اینا شل شدن، این قوس از بین میره. ببینید اینجوریه، این شلیه این و سفتی این. ما برعکسش میکنیم، اینو ریلکس میکنیم، اینم سفت میکنیم، اینجوری میکشه و این صاف شده. به همین راحتی دوستان. منتها در عمل یکم سخت‌تر از این خواهد بود، ولی شما نگران نباشید، تمرین رو انجام بدین، حتما استفادهش رو خواهید برد، نتیجهش خواهید دید. خب تمرینا رو در این حالت زانو را خم میکنید. حالا یکی اولی کمرتون رو فشار میدین به پایین. آفرین. یکم تیلت میکنی پلویس رو، تیلت کن. نو the other way. yes more. خب الان دستتو بخوای بذاری دست نمیره. ریلکس، تیلت و اون موقع دست نمیره. اینو سفت میکنی و ریلکس، ریپیت، ریلکس، ریپیت. 2 تا 15 تا انجام میدین. و یکی بعدی 2 تا پا رو اینجا بیاریم بالا. just this position. حالا دوباره دست نمیره. ببینید هنوز همین که پا بیاد بالا این دست نمیره. ما باید اشاره کردم که مایچه‌های شکم تقویت میشن، چون ضعف عضلانی دلیل اصلی این مشکله، لوردوزس. حالا دستا رو میاری بالا، این دست و این پا صاف میشن و اپوزیت وی این مایچه‌های شکم رو تقویت میکنیم. آفرین. نفس عمیق بکش. خب یکی بعدی از این حالت این پا رو بدیم بالا. آفرین. just one side, repeat one side. قشنگ این قسمت ترانسفورسم ابدومینال ماسل رو تقویت میکنید و یکی بعدی در این حالت نگه میدارین. دستا رو بیار بالا. آفرین. در این حالت وایسین. بوده 20 ثانیه 30 ثانیه وای میستین. این از این ور، اینم از این ور قوس رفته پایین. 30 ثانیه نگه میداری و ریلکس. 3 دفعه انجام میدین. خب یه تمرین دیگه ای که خیلی خوبه. خب در این پوزیشن اولین کاری که میکنیم باید فرق بین لوردوز و کایفوز و صاف بودن ستون فقرات رو متوجه بشیم. اینو بدیم پایین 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 پایین. خب این الان قوس عمیق، لوردوز عمیق بزرگ ما داریم. حالا برو بالا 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 بالا. اینم که برعکسش شد. اولا که چون اینا فشار بوده، این نوع تمرین برای این قسمت خوبه. شما سعی میکنید بیشتر تمرینای این قسم، این مدلی رو انجام بدین که اینو کش بیاره و وقتی که میخواین تمرین دیگه رو انجام بدین میرین حالت no that's too much natural، حالت صاف نگه دارین. بده پایین down. این اشتباهه. بالا. اینم که کششی انجام میدیم. حالا برو نچرال. آفرین. در این حالت اینو نگه میدارید. حالا این دست رو بیار جلو. make sure you don't move this anymore. yes the opposite leg. آفرین. انجام میدین. این هم از اینجا شکم رو تقویت میکنه، از اینجا هم باسنو. and so up the side. you make sure you don't move the arch of the lower back. هم قسمت قوس رو ببین صاف نگه داشته و چنج کن. عالی. ببینید به هم نخورده هنوز. حواستون به این قسمت باشه. 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا انجام میدین و عالی. ببینید این به هم نخوره. خیلی خوب. یکی بعدی میرین پلنک، منتها روی زانو پلنک انجام میدین، نه روی مچ پا. خب در این حالت
دوباره اینو اول تنظیم میکنیم، بف میکنید. حالا بیاین روی دستا. Yes, open it and keep natural. Okay. Now again on your elbow. در هر حالت 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارین 30 second و بعد تکرار میکنید. And on your hand again, you just make sure this is aligned slightly here. Okay? خیلی عالی و ریلکس. خب یکی بعدی کششیه که child pose در این حالت نشون میدیم. Relax the head as well. این خیلی کششی خوبیه برای این قسمت ستون فقرات که تحت فشار زیاده اینو در آخر کار انجام میدیم. عالی. یکی بعدی میریم اسکوات رو انجام میدیم. منتها اول باز حالت نچرال اینو پیدا میکنیم. پس این به جلو بود، این به عقبه، نچرال در این حالته. حالا پاهاتو باز میکنی یکم، میک شور میکنی که اول اینا رو یکم انگیج بکنید. انگیج. آفرین. یکم ابدومینال که شما انگیج بکنید اون این قسمت رو صاف میکنه. ریلکس. ببین چی شد؟ Engage the ab. آفرین. Now do the squat. Don't go too far. Just make sure you keep this. Go down. Perfect. And up. Go down. The first در اون چند هفته اول حواستون بایستی به این باشه که این قسمت کمرتون رو صاف نگه دارید و بدنتون عادت بکنه بهش. عالی. 2 تا 15 تا انجام میدین و حتی 3 تا 15 تا میتونین انجام بدین. یکی بعدی رو با یه وزنه دستون میگیرید و دوباره اینو اول انگیج میکنید. آفرین. well done and go. زیاد نرین پایین. That's still too much. Make it please. Enough. Yes. Make sure this is engaged و کمرتون اینجوری خم نمی کنید. عالی. پس اینم برای تقویت باسن که خیلی خوبه انجام میدید. 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا بر مبنای تواناییتون. بعد یه هفته یه وزن 5 کیلویی 10 کیلویی میگیرین دستتون. وزن سنگین نرین دوستان در اون اوایل، چون نمیذاره که بدن خوب تقویت بشه. وقتی فشار زیاد باشه معمولا تمرینا رو اشتباه انجام میدیم. خب یکی بعدی لانجینگه که در این حالت وای میستید. دوباره حواستون stay relax. این ببین قوس شد. now engage the ab. آفرین. حالا برو پایین. go down و up. این قسمت رو ببینید هیچ حرکتی نمیده بهش اون 1-2 هفته اول و برای باسن خیلی تمرین خوبیه انجام میدین. تمرین بعدی بریجه، در واقع پل. باسن رو میاری بالا منتها اون اکستریم نشد. go down please. اول اینو دوباره یکم تنز میکنی، کمر رو از اینجا میاری بالا. آفرین. ببینید فرقش رو با اولی show the first one. yes. اون خوب نبود. حالا برو پایین. برو all the way down. first engage. اول engage کنی، اینو تنز میکنی، بعد باسن رو بیار بالا. آفرین. کافیه. و بریم پایین. repeat. 2 تا 10 تا repeat میکنی. عالی. فقط مواظب باشید اینو قوسش زیاد نکنید. تمام نکته به همینه دوستان. توصیه میکنم حتما اگه دسترسی داریم بریم پیش همکاران فیزیوتراپیست که رو اصول بهتون برنامه بدن، چون اینا وقتی خودش انجام میده آدم حواسش به بدنش نیست. اینه که ما مرتب تصحیح میکنیم. یکی بعدی
سینگل لگ بریج. اینو میاری بالا نگه میداری. حالا دوباره اول آفرین و میری بالا و پایین. متا اینو 2-3 هفته بعدی انجام میدین که سنگینه. خیلی عالی. و یکی بعدی یه وزنه میگیرین روی شکمتون یا روی یک حالت چیز وای میستین. حالا دستگاه مختلف هست برای این. حالا میایم بالا میریم پایین. منتها باز و down don't hold it. فقط بالا و پایین. آفرین. برو و پایین. اوکی. حالا کششی های هیپ فلکسور و رکتوس فموریس. یکی از اونها اینه که یک جای تختی جای میشینید، در این حالت پاتون رو آویزون میکنید که این خیلی تمرین خوبیه برای این مایچه کش میاد و هیپ فلکسورها. یه 10 ثانیه 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارید، 2-3 دفعه تکرار میکنید. خب یکی بعدی کششی باز برای هیپ فلکسور و رکتوس فموریسه. برو پایین. آفرین. در این حالت حالا باز اینو انگیج میکنی یکم. نه آها. حالا باسن و هول میدیم به جلو. برو جلو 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 جلو. آفرین. ببینید. پس بیا عقب. این حالت نرماله. حالا اینو انگیج میکنی یکم و میریم به جلو. میریم جلو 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 که اینجا کش میاد. خب قسمت بعدی مچ پاتون رو میگیرید و رو به جلو میرید. عالی. خب stand up please. یکی بعدی در حالت قدم وای میسید، روی زانوی جلو خم میشید. حالا یکم به عقب خم میشید، منتها از اینجا خم بکنید، زیاد نه. آفرین. که اینم اینجا رو کش میاره. don't go too much backward. همینقدر اینجا رو کش میاره. و یکی بعدی هم در این حالت میشینید و حالا بیا جلو بیا جلو بیا جلو. در این حالت این قسمت پایین کمر دوباره کش میاد. پس همونجور که دیدید مایچه های جلوی هیپ فلکسورا و خم کننده ران و جلوی رانو کش میاریم. مایچه های کور و شکمو و همچنین مایچه باسن رو تقویت میکنیم. مایچه پشت کمرم کش میاریم. پس کششی ها ترندیسه مونیکا پلیز. پشت کمر و جلوی هیپ فلکسورا و ران کش میاریم. باسن و شکم تقویت میشه. حالا 2 تا تمرین مختلف دیگه هم دیدیم. بعدش 4-5 هفته بعدش میتونید تمرین‌های و ورزش‌های دیگه‌تون هم انجام بدین و پیاده روی هم فراموش نکنید. در آخر برنامه ضمن تشکر از شما عزیزان که به این برنامه توجه کردین، امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد، روز شب خوش. خدا نگهدار.